پس حتما باید بیای ببینیش. به من گفتن اگه هر کاری برای خواهرت میخوای بکنی برو بهش بگو که یه بار بیاد منو ببینه. من نمیام آتی. اشکال نداره. اصلا معلوم بود با حرف من نمیای. ولی اون دعا چی میشه؟ اونا به آب هم دعا خوندن هم خوردنش. اونو چی کار کنیم آقا دانیال؟ میخوای جلوی خواست خدا رو بگیری؟ داری منو میترسونی؟ نه داداش دانیال، بحث ترسوندن نیست. خیلیا تو شهرن که به این دعاها اعتقاد ندارن. نمیخواد بترسی. هیچی نمیشه. اونم چیزیش نمیشه. ولی طوری که با شور و شوق داره میخونه ببینیش یه اتفاقی میفته داداش دانیال. انگار قلبتون میخواد بیاد تو دهنتون.